بنده یک طلبه‌ای هستم، گاهی از اوقات مواجه میشم با این سوال که حاج آقا چرا بعضی از شادی‌ها در اسلام منع شده؟ گاهی هم با این سوال که مرز شادی‌های حرام و لذت‌های حرام کجاست؟ عروسیمون چقدر بزنیم مثلا حلاله، چقدر نزنیم دیگه، نزنیم بیشتر از اون؟ اصلا دوست ندارم این سوالا رو جواب بدم. اصلا فکر میکنم رفتم توی جاهای قحطی زده. این سوالا مال آدمای قحطی زده است. یه لقمه نون اولیه دین بهشون ندادن. تو چه برداشتی داری از دین؟ تو چرا گیر کردی اینجا؟ تو باید از من میپرسیدی من اوج لذت رو از نماز نمیبرم، باید چی کار کنم؟ تو باید این سوالو میکردی از من. گیر کردی تو ترانه حلال و حرام. ما رو آفریدن برای چی؟ ما رو آفریدن مراقب باشیم گناه نکنیم؟ واقعا؟ ما رو آفریدن برای اینکه گناه نکنیم؟ این منطق تو قبول میکنی؟ تو خودت باشی قبول میکنی؟ خدا شاهده مثل این میمونه. بگه چوب بستنی رو بعد از اینکه بستنی رو خوردیم چند بار لیس بزنیم بعد بندازیم دور؟ هرچی زودتر بندازیش دور بهتره احتمالا. نه مگه حرامه؟ نه حرام که نیست. نه چی داره میپرسه؟ خدا شاهد از من میپرسه موسیقی حلال و حرام عین این سواله. بستنی بخور. اینجور آدم ها این بیمزه برمیگردن میگن همش که روزه نمیشه، همش که دعا نمیشه، یک کف و کوفتی هم باید داشته باشه. ببخشید اینایی که میرن نماز میخونن مگه کیف نمیکنن؟ بی خود میکنن نماز میخونن و کیف نمیکنن. مگه از نماز انرژی نمیگیری؟ خب بس برقش قطع، باتری گذاشتی تو شارژ نشده. شوق در درون تو نیاد. امام رضا فرمود خودتو مسخره کردی. بعضیا گفتگوشون با خدا مثل گفتگوشون با مأمور راهنمایی رانندگیه. وقتی پشت چراغ قرمز میایستن، دیدی پشت چراغ قرمز ایستاده، مأمورم یه نگاهی بهش میکنه میگه دیدی که ما ایستادیم، جریمه که نمیکنه. نه دیگه جریمه نمیزنی که ما نمازمون رو نمازشو میخونه. میگه که نمازمو خوندم، من نمازمو خوندم، وظیفه‌مو انجام دادم، انتظار دیگه ای نداره. خب بعد چی شد؟ بیاید طلبکار بشیم از دینداری خودمون، از دین، از نمازمون، از عبادتمون، از روزمون. بگیم این باید ما رو الان سر حال بیاره. نیاورده؟ پس یه جایی نقصی داره.